لا اکراه فی الدین تشریع دیگه، یعنی پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله برخلاف تمام رؤسای دنیایی که وقتی که جنگ میکنن، بعد از جنگ اونی که پیروز میشه شروع میکنه اون بقیه رو یا میکشه یا شکنجه میکنه یا مکرهشون میکنه به اینکه بپذیرن اون چیزی که اینا خواستن. پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله در بعد از 10 جنگی که مفروض بر پیغمبر شد، پیغمبر مدافع بودن، فقط وقتی که پیروز می شدن 1 نفر رو مجبور نکردن به اینکه بیا مسلمان باشه. میدونم مردم بتو شکوندن، آره، اما کسی را مجبور نکردن که از بت پرستی دست برداره.